سلام همه بیننده عزیز. امروز قراره درباره یک موضوع بسیار جدی و تکان دهنده صحبت کنیم. موضوعی که فراتر از یک کانال یوتیوب یا چند ویدیو ساختگیه. امروز میخوایم با هم پرده از واقعیتی برداریم که مدت هاست در پس لبخندهای ساختگی و صحنه‌های دروغین پنهان شده. موضوع ما کانال هارد لایف هست. کانالی که خودش رو به عنوان صدای عشایر و زندگی سخت روستایی معرفی میکنه، اما پشت پردهش پر از دروغ، نمایش، فریب و حتی خشونت ساختگی علیه زنان و تحقیر چهره واقعی فرهنگ عشایر ایران هست. بذارید از اول بگم. کانال هارد لایف در ظاهر داره زندگی یک مرد عشایری رو نشون میده که با دو زن زندگی میکنه. یکی زن اولش، یکی زن دوم. زن اول اغلب در حال خدمت به بقیه است، تحقیر میشه و حتی در بعضی ویدیوها به طرز وحشیانه‌ای کتک میخوره. اما آیا این زندگی واقعیه؟ آیا این زن واقعاً همسرشه؟ آیا این سبک زندگی عشایره؟ جواب کوتاه و روشنه. نه. این فقط یک سناریوی ساختگی، پر از خشونت و دروغ و تحقیر فرهنگ اصیل ایرانیه. زن اولی که در این ویدیوها کتک میخوره اصلا همسر اون مرد نیست. طبق بررسی‌هایی که ما کردیم این زن داداش همون مرده. نه همسرشه، نه نقش اون واقعیه. در واقع کل داستان این ویدیوها نمایش خشونت برای جذب بازدید بیشتر. بله درست شنیدید. ضرب و شتم ساختگی زن برای گرفتن لایک و سابسکرایب. یکی از خطرناکترین ترفندهای کانال هارد لایف اینه که با استفاده از چهره‌های طبیعی، لباس‌های محلی و لوکیشن‌های روستایی یه داستان کاملاً جعلی رو به عنوان واقعیت جا میزنه. مردم وقتی این ویدیوها رو میبینن فکر میکنن با زندگی واقعی عشایر سر و کار دارن. اما پشت این قاب همه چیز یک فریب کامل و آگاهانه است. دختر بچه‌هایی که به اسم فرزند یا نوه معرفی میشن در واقع بازیگرن. زنانی که نقش مادر یا همسر رو بازی میکنن از اعضای واقعی خانواده نیستن و مهمتر از همه هیچ کدام از این صحنه‌های پرخشونت، دعواها، دو همسری‌ها و کتککاری‌ها واقعیت ندارن. این داستان‌ها از قبل نوشته شدن. فیلمنامه دارن. دقیقاً مثل یک فیلم سینمایی. True. اما تفاوتش در اینه که این فیلم‌ها خودشون رو واقعی معرفی میکنن و مردم ساده دل باورشون میکنن. بعضی بگن خب حالا که بازیه چه اشکالی داره؟ اما اینجا دقیقاً فاجعه شروع میشه. خشونت ساختگی هم خشونته. چون ذهن مخاطب، مخصوصاً کودک و نوجوان، بین واقعیت و نمایش تمایز قائل نمیشه. وقتی تو در یک ویدیو مردی رو میبینی که با خشم زنش رو زیر مشت و لگد میگیره، حتی اگر بدونی این ساختگیه، در ناخودآگاهت این تصویر تثبیت میشه. مرد حق داره زن رو کتک بزنه. زن باید تحمل کنه. زندگی عشایری یعنی ظلم به زن و سکوت. این خطرناکه. خیلی خطرناک. چون تصویری کاملا غلط از فرهنگ عشایری که اتفاقاً پر از احترام، غیرت، محبت و همزیستی واقعی هست نشون میده. کانال هارد لایف فرهنگ اصیل عشایر رو به سخره گرفت. ما ایل بهاریم الان فصل یه ما 20 روز دیگه از اینجا حرکت به خوزستان میکنیم. کوچه کنیم مثلا مزل به مزل حرکت کنیم. یا شاوریم مثلا چمار، یا شاوریم حاج خلی، یا شاوریم بازور، یا شاوریم منار. همطوری یواش یواش سلسله مراتب هی با خاطر و هر با و حیوان هی سوار می‌کنیم، بچه‌ها رو سوار میکنیم، هی تو راه میریم تا برسیم به سمت لالی. گوسفندا هم میریم میایم. بهار که شدم باز 60 بهار 5. یکی از زشترین بخش‌های فعالیت این کانال سوء استفاده از احساسات بیننده برای دریافت حمایت مالیه. در پایان یا وسط ویدیوها لحن محزون و ناراحت شخصیت‌ها، گریه‌های نمایشی، دیالوگای تحریک کننده،
همه برای اینه که شما رو متقاعد کنن این زن مظلومه، بهش کمک مالی کنید. ما فقیر و تنها هستیم، حمایت کنید. با کمک شما غذا میخوریم. اما واقعیت چیه؟ اینها نه گرسنه‌اند نه بی‌پناه، بلکه با همین حمایت‌ها کانال‌های پرخرج می‌سازن، تجهیزات فیلمبرداری حرفه‌ای می‌خرن و پشت صحنه‌ای دارن که به مراتب از اون چه نشون میدن مرفه‌تره. در واقع اشک تمساح میریزن تا جیب مردم رو خالی کنن و بدتر از همه این حمایت‌ها به کسانی نمیرسه که واقعاً به کمک نیاز دارن، بلکه به جیب کسانی میره که از دروغ، خشونت و تحقیر زن برای ثروت‌اندوزی استفاده میکنن. شاید دیده باشید که این نوع داستان‌ها چقدر شبیه به سریال‌های سطح پایین ترکی، پاکستانی یا حتی فیلم‌های هندی هست. در همه اینها یک مرد قدرتمند، چند زن مظلوم، اختلافات درون خونه، رقابت زنها، خشونت مردها و نهایتاً نمایش اقتدار مردانه به عنوان یک ارزش تکرار میشه. اما سوال اصلی اینجاست: چرا باید فرهنگ ایرانی و عشایری با چنین ابزارهای زردی معرفی بشه؟ آیا ما چیز بهتری برای نمایش نداریم؟ آیا غیرت واقعی عشایر، مهمان نوازیشون، استقامت و صداقتشون ارزش نمایش نداره؟ کانال هارد لایف با این کار نه تنها خودش رو پایین میاره، بلکه آبروی یک ملت رو به بازی میگیره. حالا بیایید یک سوال مهم بپرسیم. پلتفرم‌هایی مثل یوتیوب چه نقشی در این فریب بزرگ دارن؟ یوتیوب به عنوان یک پلتفرم جهانی ادعا میکنه که با محتوای خشونت‌آمیز، فریبنده و تحقیرآمیز برخورد میکنه. اما چطور ممکنه که ویدیوهایی مثل کتک زدن زن اول در کانال هارد لایف آزادانه پخش بشن؟ چطور ممکنه یک کانال که پایش بر خشونت خانگی جعلی، سناریوی ساختگی دو همسری و فریب احساسات مردم بنا شده، همچنان از الگوریتم یوتیوب پاداش بگیره، بازدید بگیره، پول در بیاره و رشد کنه؟ اینجا دیگه فقط با یک کانال جعلی طرف نیستیم، با بی‌تفاوتی سیستماتیک پلتفرم ها روبرو هستیم. یوتیوب وقتی اجازه میده چنین محتوایی پخش بشه، عملاً داره تایید میکنه که دروغ، تحقیر زن و فریب قابل قبولن. و این خطرناکه، چون روزی نوبت خانواده خود ما میرسه، نوبت دختران ما، مادران ما، همسران ما. چهره زن ایرانی، مخصوصا زن عشایر، باید نماد استقامت، نجابت، هوش و توانایی باشه. اما تو کانال هارد لایف زن عشایر تبدیل شده به یه ابزار نمایشی. زنی که یا مظلومه، یا برده، یا کتکخور، یا درگیر رقابت با زن دوم. این نگاه دقیقاً همون چیزیه که دشمنان فرهنگی ما سالهاست میخوان تبلیغ کنن. یه زن تحقیر شده، بدون حق انتخاب و فقط در خدمت مرد. چرا ما باید خودمون با دست خودمون چنین تصویر رو منتشر کنیم؟ چرا باید اجازه بدیم با احساسات زن روستایی و بیننده ساده دل اینطور بازی بشه؟ اگر تو هم یکی از میلیون ها نفری هستی که ویدیوهای این کانال رو تماشا کردی، شاید الان وقتشه که بایستی و فکر کنی. شاید اولش سرگرم کننده بود. شاید گول لحن غم‌انگیز و اشکای ساختگی رو خوردی. اما حالا میدونی که پشت این پرده حقیقتی نیست. این کانال داره از اعتماد و سوء استفاده میکنه. از احساسات تو برای پر کردن جیب خودش استفاده میکنه. از زن ایرانی، از فرهنگ عشایر، از مفاهیم مقدسی مثل زندگی ساده و قناعت فقط برای دروغسازی استفاده میکنه. و اگر تو به عنوان یک مخاطب آگاه تصمیم بگیری که دیگه این نمایش رو باور نکنی، بدون که اولین قدم به سوی حقیقت برداشته شد. حالا پیامی مستقیم به سازندگان این کانال. شاید فکر کنید که زرنگ بودین با چند صحنه ساختگی و گریه‌های دروغین و ضرب و شتم نمایشی
قلب مردم رو گرفتید و جیباشون رو خالی کردین. شاید فکر میکنید هیچ کس نمیفهمه. اما حالا همه چیز روشن شده. مردم دارن میفهمن. یک. هر ریالی که با فرید گرفتید مسئولیتش با شماست. هر کودکی که با دیدن خشونت‌های شما آسیب روانی دید مسئولیتش با شماست. و هر زنی که به خاطر نمایش‌های شما تأخیر شد حقش از شما گرفته خواهد شد. اگر نه در این دنیا، در وجدان‌های بیدار این ملت. حالا وقتشه که همه با هم متحد بشیم. نه فقط برای افشای کانال هارد لایف، بلکه برای مقابله با همه محتواهایی که واقعیت رو تحریف میکنن، فرهنگ رو تحقیر میکنن، از رنج دروغین پول در میارن و چهره زنان و مردان ایران رو مخدوش میکنن. از شما میخوام که این پیام رو منتشر کنید، این ویدیو رو به اشتراک بگذارید. اگر تونستید ریپورت کنید، اگر خواستید روشنگری کنید. مهمتر از همه چشمهاتون رو باز کنید. چون حقیقت همیشه اون چیزی نیست که در قاب دوربین دیده میشه. حقیقت گاهی پشت صحنه است. و امروز ما اون پرده رو کنار زدیم.